شمار زیادی از خانواده‌های سیک و هندوهای افغانستان در سالهای اخیر به کشورهای دیگر از جمله هند و کشورهای اروپایی مهاجرت کردند. زندگی اقلیت سیک و هندوها در افغانستان در زمان حاکمیت رژیم طالبان در این کشور با محدودیت‌های زیادی روبرو بود. اما پریتال سینگ، یکی از سیک های افغانستان، اخیراً به افغانستان سفر کرده و سفر خود را در یک فیلم مستند به نام مأموریت افغانستان به تصویر کشیده است. خوشبختانه آقای پریتال سینگ در استودیوی لندن با ما هستند در ارتباط مستقیم. آقای سینگ، به برنامه تلویزیون آشنا خوش آمدین. در اول میخواستم از شما پرسان بکنم که این مفکوره ساختن فیلم مستند از جریان سفر شما چگونه به شما تداعی شد؟ آیا روشن ساختن اذهان عامه در مورد اقلیت‌های افغانستان است و یا کدام منظور دیگه داشتین؟ کدام چی پیام داره فیلمتان؟ تشکر بیادر جان. پیام اعتراض که من خودم افغان مهاجر شدم، در اروپا آمدم. اول ما هالند بودم، بعد زیاده چند وقت شده که 11 سال میشه که در لندن زندگی میکنم و میخواستم خودم در کشور خود جای پدر کلانم کلش اونجا تولد شده در افغانستان، میخواستم برم ببینم، چون که ما بسیار خرد بودیم از اونجا برآمدیم و یک سفر خودم بود که برم و جای عبادتگاه افغانستان را ببینم. و دوم ما میخواستم که مردم آل انود، افغانا، سیکا که در اروپا زندگی میکنن، هندوها در اروپا هم زندگی میکنن، چون که وقت جنگ کلش بر آمدن هیچ کس نتونستن که برن پس برن. با معذرت، ای سفری که شما کردین، چیزی که دیدین شما، بله تصویر چی تصویر قبلا از افغانستان داشتین؟ شما گفتین به سن خرد آمدین از افغانستان برآمدین. بله ما خودم در کابل زندگی میکردم و دیگه جای کابل افغانستان ندیدم. حالا که ما وقت رفتیم به خاطر فیلم جور کردن فیلم، ما دیگه جای افغانستان دیدم، بسیار مقبول جای افغانستان دیدم، دیگه شارع افغانستان، جای که مردم آل انود زندگی میکردن و این جای بسیار تاریخی است به مردم ما. بله، شما چقدر آرزومند شدین، امیدوار شدین بعد از یک سفر کردین؟ چی آزادی ها را دیدین و با جوانان صحبت کردین؟ اونا چی میگفتن؟ اینطور است که کلگی اونجا مردم هستن شکایت میگن که افغانای آل انود در اروپا آمدن، هیچ کس پس نرفته اونجا که ببینن مردم آل انود چطور هستن اونجا، هیچ کس کمک نمیکنن. آلوشتکا است، برای اونا مشکل است که درس خواندن، تعلیم بسیار مشکلات است و ما میخواستیم که مردم آل انود در اروپا که زندگی میکنن به اون کدام کمک کنن. آقای سینگ، تصمیم دارین پس دوباره افغانستان بریم؟ بله ما میخوایم پس بریم یک فیلم دیگه جور کنیم. دلم است جای مقبول جای افغانستان کل دنیا رو نشان بدیم. بسیار زیاد تشکر از اینکه در استودیوی ما تشریف آوردین. امیدوار هستیم ما را آگاه بسازین وقتی که سفر کردین باز به افغانستان. تشکر. بسیار تشکر.